بله سلام شاگرد عزیز، خدا کنه روز خوبت شروع کرده باشین. دین روز من لکخون داشتم، نتانستم برتان لکخون یوتیوب برتام، ولی امروز باز آمدم که یک لکخونک کوتاه. خب مثل همه روز وارد لکخون خود شروع میکنیم از تاریخ امروز از سه‌شنبه. میبینیم کدام تاریخ است. سه‌شنبه 25 آگوستی 2020. کدام روز است؟ امروز است 25 25 آگوستی 2020. کدام روز است؟ ده تیسده. ماه قبلی بود یولی، ماه آینده از سپتامبر. ببینیم که هفته کدام هفته است. از اینجا انت میریم. هفته است هفته 35. هفته است هفته 35. یک پاورپوینت کوتاه داریم درباره سپروک زبانه میگن. کدام زبان ها را مثلا گپ زده میتونی. اینجا میگم what talar du för språk. Vad talar du för språk یعنی کدام زبان تو حرف میزنی یا گپ میزنی. اینجا در جوابش میگه jag یعنی من. تا سکنن ت و آ. تا لر. تالر. jag talar. اینجا که گفتین jag talar میتونین بگوین jag talar dari och lite svenska. Jag talar dari och lite svenska. vad یعنی چی. vad چی. talar یعنی حرف زدن، گپ زدن. du یعنی تو. اینجا می for یعنی برای. språk یعنی زبان. میگه با کدام زبان حرف میزنی تو. با کدام زبان حرف میزنی تو. یعنی اینجا مکملش است. Vad talar du för språk. چی گپ میزنی تو بر زبان. اگه تحت لفظین معنیش کنیم، اگه نه با کدام زبان تو حرف میزنی. در جوابش شما گفتم میتونین jag talar dari och lite svenska. اگه کدام زبان دیگه یاد داشته باشین میتونین بگوین jag talar dari باز کاما پشتو کاما engelska کاما och lite داخلش med och lite svenska. Vad talar hon för språk. med کدام زبان او گپ میزنه. hon talar svenska. او سویدنی میگه گپ میزنه. Vad talar hon för språk. hon talar surani. میگه او سورانی حرف میزنه. Vad talar hon för språk. کدام زبان او گپ میزنه. در جواب میگه hon talar somaliska. او حرف میزنه سومالیایی. Vad talar han för språk. کدام زبان او مرد گپ میزنه. han talar arabiska. او حرف میزنه عربی. Vad talar han för språk. کدام زبان گپ میزنه این. han talar turkiska. او حرف میزنه به زبان ترکی. Vad talar han för språk. کدام زبان گپ میزنه این مرد. han talar dari. او حرف میزنه dari. باز اینجا گفته Vad talar du för språk. تو کدام زبان گپ میزنی. از تو پرسان کرده. شما در جواب گفته میتونی یا talar
و زبانایی که یاد دارید پشت پشت گفته میرین. خب از این خلاص شدم، میریم سر درسای کار خانگی خود. کار خانگی ما از اینجا شروع شده که دستم براتون یک دفعه تشریح کردیم. موضوع از این هفته ما و شما چی است؟ معرفی خود و فامیل است. معرفی خود ما و فامیل ما. از هفته 35 تا 36 است. نامایتان نوشته میکنین اینجا. QR کود لکوناس میتونین که ببینین یا رو براتون تشریح کردم. امروز از تاریخ 25 کار خانگیتان از اینجا شروع میشه. تیستا 25 augusti. سه‌شنبه 25 augusti. لند کشور میگم. یا کمر فران. ما آمدیم از. ما آمدیم از. باز اینجا گفته سپروک زبانش. یک تالر اینی زبان. نقطه نقطه یعنی اینی زبان. نقطه نقطه یعنی این مملکت. ما آمدیم از این مملکت و ما حرف میزنم اینی زبانه. یعنی مثالایش مقصد کتزینیا وصل میکنه. اینجا QR کد داره. میتونین چندین بار بشنوین بعد از او یاره جور کنین. مثلا یا kommer från Afghanistan. Jag talar pashto. Jag kommer från Afghanistan. Jag pratar dari. Jag kommer från Iran. Jag pratar persiska. Eller farsi. Inameter. Jag kommer från Kongo. Jag pratar swahili. Eller talar swahili. Jag kommer från Somalia och jag talar somaliska. Jag kommer från Sverige. Jag talar svenska. Jag kommer från Syrien och jag talar arabiska. Jag kommer från Vietnam och jag talar vietnamiska. I hamkarkhanegi imroztone tisdag 25 augusti varifrån kommer de? از کجا آمدن آنها؟ هر کس نامش است و در پایین مملکتش است. از کدام مملکت آمدن؟ ایما از سوریه آمده. علی از عراق آمده. یوسف از ترکیه آمده. شما هر کدامش اینجا نوشته میکنید. مثلا اینجا گفته han kommer från Afghanistan. او آمده از افغانستان. اینجا رو میبینین باز نوشته میکنین یا نیما یا هون kommer från Somalia. تو دوام میدین. اینجا زبانشان گفته vad talar de för språk. کدام زبان گپ میزنن یا حرف میزنن آنها. اینجا هر کدامش زبانش نشته است. بالا مملکتش نشته بود ولی در این قسمت زبانش نشته است. فکرتان باشه که سوالای آخر درباره خودتان پرسان کرده. شما باید بگوین که از کدام مملکت در این آخر آمدین و کدام زبان گپ میزنین اینجا. ویدگاهش نظر به اینا پر میکنین. مثلا امیر از افغانستان آمده بود بالا. حال زبانش میگین هنتالر داری. این هم کارخانگی امروز است. این سوالات درباره یک نفر و سوالا را لیسا جواب داده. Vad heter du? گفته jag heter Lisa. Varifrån kommer du? گفته jag kommer från Sverige. ما آمدیم از سویدن. Vilket språk talar du? کدام زبان حرف میزنی؟ گفته که jag talar svenska och engelska. میگه من گپ میزنم سویدنی و
انگلیسی. Hur gammal är du؟ خودش گفته یا är 33 år. من میگه هستم 33 ساله. میریم پایین. این QR کد داره. QR کدش میزنین و میبینین. اینجا را متوجه باشین اینگه یعنی اینت مانا میده. اینگه و اینت اردوش یک مانا داره. امروز هم است این کارخانگی هم است 25 augusti. Presentation frågor. معرفی سوالای معرفی کردن. Presentation معرفی. Vad heter du؟ چی نام داری تو؟ Varifrån kommer du؟ از کجا آمدی تو؟ Vilket språk talar du؟ کدام زبان حرف میزنی تو؟ Hur gammal är du؟ چند ساله هستی تو؟ Var bor du؟ کجا زندگی میکنی تو؟ Är du gift؟ آیا تو ازدواج شده هستی؟ یا عروسی کردی؟ متأهل هستی؟ Hur många barn har du؟ چقدر اولادا داری تو؟ این هم کارخانگی امروزتان است. بر سوالات جواب میدین. Jag heter نام خود نوشته میکنین. یا kommer från مملکتتان نوشته میکنین. یا talar امو زبان را که گپ میزنین نوشته میکنین. اینجا سنتان نوشته میکنین. یا اینقدر ساله. یا bor i منطقتان میگین. Jag är gift eller میگین ogift. عروسی شده هستم و یا هم عروسی شده یا متأهل نیستم. یا har اینقدر عددشان نوشته میکنین. 3 eller 4 barn. کارخانگی دلتید اینجا خلاص میشه. میریم سر کارخانگی هیلتید. میبینیم که ده هیلتید کدام کارخانگی است. کارخانگی شما شروع میشه از این قسمت. از اینجا شروع میشه. tisdag 25 augusti. دیکتامن املاست. املای معرفی. اینجا QR کد میگیرین میشنوین و در اینجا نوشته میکنین. البته ایره 10 دفعه گوش کنین. خوب که براتون آشنا شد. باز در اینجا بیارین نوشته میکنین. گفته لیسنا och skriv orden. بشنوین باز لغت بنویسین اینجا. همین یک صفحه کارخانگی دارین. زیاد نیست کارخانگیتان. خدا کنه که فهمیده باشین. بازم اگر براتون سوال پیش میشه میتونین در واتساپ در روزهای عادی از من سوال کنین. ولی کارخانگیتان دیگه به من روان نمیکنین. تمام کارخانگی را بعد از این به لیست روان میکنین. روز خوب داشته باشین. خدا حافظتان.